جمهوری اسلامی ایران تلاش می‌کند گورهای دست جمعی قربانیان اعدام‌های سال 67 را از بین ببرد. عفو بین‌الملل و سازمان عدالت برای ایران دو گروه حقوق بشری مستقر در لندن در گزارش مشترکی که امروز منتشر شد با استناد به اظهارات شاهدان عینی و تصاویر ویدیویی و ماهواره‌ای علیه تلاش حکومت در ایران برای تخریب 7 گور دست جمعی در استان‌های گیلان، آذربایجان شرقی، کردستان، خوزستان، خراسان رضوی و تهران هشدار دادند. تخریب گورها با استفاده از بولدوزر، ساختمانسازی و راهسازی روی گورها و تبدیل محل گورستان‌های دست جمعی به مکان‌های جمع‌آوری و انبار زباله شیوه‌هایی است که در گزارش به آنها اشاره شده. گروه‌ها و سازمان‌های بین‌المللی مدافع حقوق بشر می‌گویند نزدیک به 5000 نفر در سال 1367 به جوخه‌های اعدام سپرده شدند، اما سازمان مجاهدین خلق این رقم را بیش از 30000 نفر می‌داند. در اینجا مستقیما با رها بحرینی پژوهشگر امور ایران در عفو بین‌الملل صحبت می‌کنیم که از استودیوی صدای آمریکا در لندن با ما همراه می‌شوند. خانم بحرینی سلام بر شما. گزارش مشترک عفو بین‌الملل و گروه عدالت برای ایران حاوی جزئیاتی است که طبعا مستلزم پیگیری و تعقیب، بعد منتظر چه واکنش‌هایی باشیم در این رابطه؟ با سلام به شما و بینندگان عزیز، گزارش مشترک عفو بین‌الملل و عدالت برای ایران از تخریب تکوندهنده گورهای جمعی قربانیان کشتار 67 پرده برمی‌داره و نشون میده که چطور ابعاد این تخریب در چند سال گذشته هم گسترده تر شده و سرعت تخریب هم افزایش یافته. مقامات ایران در طی 3 دهه گذشته دائما تلاش کردند که حقیقت کشتار 67 رو از چشم جامعه پنهان بکنن و یکی از تکون دهنده ترین آثار جنایتشون یعنی گورهای جمعی رو از مکانهای عمومی حذف بکنن و حقیقت رو به نوعی مدفون بکنن. این گزارش نشون میده که مقامات ایرانی نمیتونن به این اقدامشون ادامه بدن و حقیقت باید افشا بشه. گورهای جمعی صحنه جرم محسوب میشن و از نظر بین المللی این مکانها باید به صورت دست نخورده محافظت بشن تا زمانی که تحقیقات مستقل و مختزی در مورد کشتار 67 صورت بگیره. و بنابراین اقدامات بعدی ما اینه که این گزارش رو در اختیار نهادهای مربوطه سازمان ملل از جمله کارگروه ناپدید شدگان قهری سازمان ملل قرار بدیم و اونها هم این درخواستهای ما رو با مقامات ایرانی مطرح کنند. اختلاف در ارقام قربانیان کاملا چشمگیر هست. در بعضی گزارش‌ها رقم 4 تا 5000، در بعضی دیگر تا 30000 قید شده. چه راه‌هایی برای رسیدن به آمار واقعی و دقیق‌تر وجود داره؟ خب همونطور که گفتم در طی 3 دهه گذشته مقامات ایرانی تلاش کردند که کشتار 67 رو تا جای ممکن در موردش پنهانکاری انجام بدن و یکی از موارد مورد پنهانکاری قرار گرفتم همین تعداد کشته شدگان هست. این یکی از دلایلیه که اتفاقا حفظ گورهای جمعی اهمیت بسیاری داره، چون با شکافتن این گورها توسط متخصصین در آینده امکان این هویت کشته شدگان و دسترسی به یک تصویر دقیق تر از ابعاد کشتار ممکن تر میشه. مقامات ایرانی با تخریب گورهای جمعی عملا دارند به طور آمدانه مسئولیت عاملین و آمرین این جنایت عظیم رو تقویت میکنن. با این حال علارغم تمام تلاش هایشون برای پنهانکاری، ما با کمک خانواده ها و دیگر افراد دغدغه مند تونستیم که تصویری از این گورهای جمعی و حتی که حرمتی که نسبت به اونها شده ارائه بدیم و در واقع صدای خانواده ها برای دونستن حقیقت و دادخواهی رو در سطح بین المللی بازتاب بیشتری بدیم. رها بحرینی ممنون که در این بخش از برنامه با ما همراه بودید.